ساعت پیش گفتگویی با دکتر ابراهیم روشندل، کارشناس روابط بین الملل از واشنگتن داشتم و از او پرسیدم تا چه حد اقدام‌های بین المللی نظیر مصوبه‌های کنگره آمریکا و پارلمان اروپا میتونه چین را از رفتارهای فراقانونی بر علیه اقلیت مسلمان اویغور به ویژه استفاده از اردوگاه‌های کار اجباری بازداره. در ادامه پاسخ دکتر ابراهیم روشندل را در این زمینه بشنویم. ضمن عرض سلام و درود و مجدد خدمت شما و مخاطبین برنامه خوبتون، سوالی که فرمودید من میتونم به این شکل این رو پاسخ بدم که خب طبیعتاً سوال خوبیه که تا چه اندازه اقدامات بین‌المللی نظیر مصوبه‌هایی که در کنگره آمریکا و یا در محیط کشورهای اروپایی علیه سیاست‌های ضد انسانی چین اعمال میشه میتونه چین را از رفتارهای فراقانونی در واقع علیه مسلمانان باز بداره یا اردوگاه‌های کار اجباری که درست کردن. با توجه به این سوال خیلی خوبتون، من معتقدم درست هست که سازمان‌های حقوق بشری از مکانیزم‌های خیلی خوب و مؤثری از قبیل تشکیل کمیته‌های حقیقت‌یاب برای رصد تمام این تبعیض‌ها و فشارهایی که روی انسان‌ها اتخاذ میشه و همچنین سیاست‌های بسیار غیر انسانی که در اردوگاه‌های کار اجباری علیه کارگران استفاده میشه، من قائل به 6 اقدام هستم که فکر می‌کنم این اقدامات میتونن مؤثر واقع بشن که پیشنهاد من البته در این سوال شما در موارد زیر قابل ارائه هست. یک اقدام در واقع این هستش که ما سیاست‌های تمویلی علیه شرکت‌هایی که اطمینان داریم از دخالت آنها در فرایند کار اجباری و این سیاست‌های تمویلی میتونن این کمپانی‌ها و شرکت‌ها رو به دست کشیدن از همکاری با دولت چین وادار بکنن. اقدام بعدی تحریم یا بایکوت و یا انزوای شرکت‌هایی هستش که اطمینان داریم که این شرکت‌ها در تجارت بین‌المللی بیشترین سود رو در همکاری با کشور چین و همچنین تبعیضاتی که علیه مردم مسلمان اویغور به عنوان کارگر مورد استفاده قرار میدن و از اونها نهایت سوء استفاده رو میکنن. بنابراین تحریم این شرکت‌ها یا بایکوت و انزوای اونها در معادلات تجاری بین‌المللی یک اقدام بسیار مؤثر میتونه باشه. اقدام سوم تقویت بازوهای اجرایی سازمانهای حقوق بشری است که اینها رو از جایگاه توصیه‌ای و مشورتی ببره به یک سمت نظارت و اجرا و تصمیم گیری علیه دولت چین که بتونه در واقع دست بکشه از انحصار انسانهایی که یا تملک بر انسانهایی که ولو به عنوانی که باور دینی دارن یا به هر شکلی متفاوت با نظام کمونیستی حکومت چین فکر میکنن، بتونه اینها رو در واقع باز بداره، حکومت چین رو از ادامه این سیاست تبعیض‌آمیز. اقدام چهارم با توجه به این که برخی از سیاست‌های چین در صدور کالا مرتبط با خرید وسایل اولیه و تجهیز اونها و سوار کردن اون قطعات روی هم در داخل کشور هست و به ویژه توسط مردم اویغور و کارگرهای ارزان، لازم هست که در این رابطه این سیاست اسمبل کردن به انگلیسی یا تجهیز اونها رو از امتیازش از دولت چین بگیرن و اجازه ندن که اون قطعات رو اون صورت که وارد میکنه توسط همین افراد که تحت فشار از اینها استفاده میکنه بتونه این سیاست رو ادامه بده. بخش پنجم نظارت بین‌المللی بر مکانیزم عرضه و تولید کالا و عرضه اونها در بازارهای بین‌المللی هست. یعنی اگر حصول اطمینان بشه که دولت چین داره استثمار میکنه انسانهایی رو برای مقاصد دولتی خودش، لازم هست که یک نظارت بین‌المللی برای مکانیزم عرضه کالاها اعمال بشه و سطح استاندارد کالاها افزایش پیدا بکنه و این کنترل‌ها و چک‌هایی که به لحاظ
کیفیت کالا انجام میشه بتونه دولت چین رو در یک وضعیت پاسخگو قرار بده. بخش ششم که توصیه میکنم ایجاد یک فضای سهمیه بندی در عرضه کالاها و محصولاتی هستش که از سوی کشورها به بازار بین‌المللی عرضه میشه. من فکر میکنم که اگر روی شرکت‌های چینی یک مکانیزم سهمیه بندی اعمال بشه، ما شاهد کنترل قسمت بیشتری از این سیاست‌های ضد انسانی خواهیم بود. خیلی متشکرم. با تشکر از دکتر ابراهیم روشندل، کارشناس روابط بین‌الملل که از واشنگتن همراه ما بودند و تحلیل خود را پیرامون این مسئله ارائه دادند.